واقعا دو چینیوتا اول ماه محرم کنا اگر کتلتنا واقعا باز حمز سنارك غير معصوم الذكر غير معصوم انغان يرس واقعا مجتهدين كنتا مجتهدين جگيكا غاسي چيگز سنارك فريز سنارك عہدہ چيگ يونچاسين اگر کتو دو عہدے کنا بالاتر کتو خيرنا کھولز سنارك چيجو ظلم بسين بیان باچینوں اچھی استاد چیک زرت پا آیت اللہ برجدی فیقپو وقت کی خریز اسنارک جغز اسنارک درس و جغز اسنارک مجالس شاد خریز اسنارک ننگا چیز اسنارک بزرگ استاد چیز نچنگ بیان دت پا وقت کی اوده وقت پینوک افراد چیز اسنارک می چیک چیک لنگ سے خوز اسنارک خوری کا مرے اندوک دک سیت پین دے وقت سانوک اوده اسنارک میوش چیجو قبل از مجلس غن یریز اسنارک دے مجالس کننو قبل از مجلس غن یریز صلوات تنگت درود تنگت لیک سنو نغن یرنگ لفضیلت من مونمو اما اوده شخص پوز برای خوشنودی امام زمان و آیت الله بروجدی مینگ پو امام زمان مين پوننيام بوكيونس چوك دي صداپو دي سپراپو و دي صلواتو صربنا دي حساب آيت الله بروجدي في اقبل خايونس چيجو خوري جگه کا لنگ سے چرمی حالات پی که یوتا خورز دسناری خوري برگا خوري يونگ سے کسل مز اوده شخص پوز سوز دسناری دي صلوات پوتانس نگا دسناری شخصیت پو این امام زمان منتقص پو نی دي سنتين ميت پی منتقص پو امام زمان اجل الله تعالى فرجه الشريف منتقص پو نیم بکن چس پو عزیزان کن بزرگ این میت پی علماء چین دی عالم پس کسل مولد واقعا نالز اسنارک او ده انسان پولا و ده شخص پولا حق مت نیز اسنارک دی منتقص پو نز اسنارک زیر پای امام زمان او ده سه حساب چچسمین سول جرعت یونس نی منتقص پو زسناری امام زمان منتقص پو نیم بکیون میت پو نی عزیزان کن دی اعتقادی لحاسینوک رنگ رو فکر بارگز ده امام قرآن زسنارک واقعا ولی خداین امام زسنارک نسب پایوت سنا امام فیق پو خری امامتی کن جاق پایوت پو رسول خدای فیق پلان آتاتی مجو رسول خدای فیق پلان ین چسمین نیر گب نمولا امیر المؤمنین فیق پو امام انزر بیت پو بلکی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب فیق پو وقت کی امامتی کا جاق سنا خداوند متعال ذات اقدس الہی طرف نا امر یونکن این خداوند متعال اس کا سلم الکن ان رسول خدای فیق پلا قبل از